ما عادت داریم که دموکراسی رو با ارزش بدونیم و همینطور آتن باستان که باعث به وجود آمدنش شده. پارتنون تقریبا نماد ارزش‌های دموکراسی شده. برای همین خیلی از رهبرای دموکرات دوست دارن کنار اون عکس بگیرن. به همین خاطر خیلی جالبه که بفهمیم یکی از دستاوردهای بزرگ یونان باستان، یعنی فلسفه، نسبت به دستاوردهای دیگه‌اش یعنی دموکراسی خیلی با شک و تردید برخورد میکنه. پدر فلسفه یونان یعنی سقراط تو گفتگوهای افلاطون به شدت بدبینه به کل ماجرای دموکراسی. توی کتاب ششم جمهوری افلاطون سقراط رو جوری نشون میده که با شخصیتی به اسم آدیمنتوس صحبت میکنه و سعی داره که با مقایسه جامع با یک کشتی ایرادای دموکراسی رو بهش توضیح بده. سقراط میپرسه که اگه قرار بود به یه سفر دریایی بری، ترجیح میدادی چه کسی تصمیم بگیره که کی مسئول کشتی باشه؟ هر کسی یا افرادی که توی قوانین و مهارت‌های دریانوردی آموزش دیده باشن؟ آدیمنتوس میگه که خب معلومه دومی. سقراط جواب میده پس چرا فکر میکنیم که هر کسی میتونه صلاحیت اینو داشته باشه که تصمیم بگیره که کی باید حاکم کشور باشه؟ نظر سقراط اینه که رأی دادن توی انتخابات یه مهارته، نه یه حدس یا یه شهود تصادفی، و مثل هر مهارت دیگه‌ای باید به طور سیستماتیک به مردم آموزش داده بشه. اجازه دادن به شهروندا برای رأی دادن بدون آموزش به اندازه مسئولانه نبودن اینه که اونا رو مسئول یه کشتی سه‌ردیفه بکنی که توی یه طوفان به سمت ساموس میره. سقراط قرار بود که خودش تجربه مستقیم و فاجعه بار از نادانی رای دهندگان رو داشته باشه. تو سال 399 قبل از میلاد، فیلسوف قصه ما با اتهامی بی اساس مبنی بر فاسد کردن جوانای آتن محاکمه میشه. هیئتی از 500 آتنی برای بررسی پرونده دعوت میشن و با فاصله کمی تصمیم میگیرن که فیلسوف گناهکاره. اون به وسیله گیاه زهری هوملوک اعدام میشه. توی پروسه برای افرادی که تفکر میکنن به اندازه محکومیت عیسی برای مسیحیات تراژدیکه. مهم اینه که سقراط به معنای معمولی کلمه الیتیست یا نخبه گرا نبود. اون باور نداشت که فقط یه عده خاص باید حق رأی رو داشته باشن، اما بر این نکته تاکید میکرد که فقط کسایی که به مسائل به طور منطقی و عمیق فکر میکنن باید اجازه داشته باشن که به رأی دادن نزدیک بشن. ما این تفاوت رو بین دموکراسی فکری و دموکراسی بر اساس حق تولد فراموش کردیم. ما حق رأی رو به همه دادیم بدون اینکه اون رو با خرد و دانش مرتبط کرده باشیم. و سقراط دقیقاً میدونست که این به کجا قراره برسه، به سیستمی که یونانی‌ها بیشتر از هر چیز دیگه از اون میترسیدن، دموکراگرایی. آتن باستان تجربه دردناکی از دموکراگرا داشت. برای مثال شخصیت مشکوک آلفیبیادوس، مردی ثروتمند، کاریزماتیک، خوش‌زبون که آزادی‌های اساسی رو تضعیف کرد و به آتن کمک کرد تا وارد ماجراجویی نظامی فاجعه بار توی سیسیل بشه. سقراط میدونست که چطوری افرادی که به دنبال انتخاب شدنن میتونن از تمایل ما به جوابای ساده سوء استفاده بکنن. سقراط از ما خواست که مناظره انتخاباتی بین دو کاندیدا رو تصور بکنیم. یکی پزشک و شخص دیگری مثل یک صاحب فروشگاه شیرینی. صاحب فروشگاه شیرینی در مورد رقیبش میگه که نگاه کنید این طرف هر چقدر بدیعص رو داره به سرتون میاره. بهتون داره آسیب میزنه، بهتون داروهای تلخ میده، هر چیزی که دوست دارید رو نمیذاره بخورید، هر چیزی که دوست دارید رو نمیذاره بیاشامید. اما من هیچ وقت این کارو با شما نمیکنم. من براتون جشنای فوق‌العاده میارم، براتون خوراکی خوشمزه و متنوع میارم. چیزایی که حتی اون نمیذاره بهشون نزدیک بشید. سقراط از ما میخواد که واکنش مخاطبا رو در نظر بگیرید. آیا فکر میکنید که پزشک قادره که به طور موثری جواب بده؟ جواب واقعی پزشک اینه: من برای شما دردسر درست میکنم و برخلاف خواستاتون عمل میکنم تا به شما بتونم کمک بکنم. خب این جواب قطعاً باعث سر و صدا و اعتراض در بین اون رای دهنده میشه. اینجوری فکر نمیکنین؟ خب حالا برید یه کمی با تاریخ بهتر بفهمیمش و وقتی که اون تاریخ رو بذارید تو ابعاد امروزی متوجه میشید که جریان از چه قراره. یکی از مثالای بارز توی تاریخ یونان که نشون دهنده ضعف دموکراسی توی مدیریت کشور بود، شکست آتن توی جنگ پلوپونزی بود که توی سال حدوداً 431 تا 404 پیش از میلاد بود. آتن با سیستم و دموکراسی مستقیم خودش وارد جنگ طولانی با اسپارتا شد. توی دموکراسی آتن تصمیم‌گیری کلان مثل اعلام جنگ یا استراتژی نظامی به صورت عمومی و با رأی‌گیری شهروندا گرفته می‌شد. اما مشکل اینجا بود که بیشتر مردم تخصصی توی مسائل نظامی و سیاسی نداشتن. تصمیم‌ها بیشتر بر اساس احساسات لحظه‌ای و سخنرانی‌های اغواگرایانه گرفته می‌شد. مثلا توی این نقطه حساس از جنگ، آتنیا تصمیم گرفتن به جزیره سیسیل حمله کنن.
این تصمیم که به حمله به سیسیل هم معروف شد، بیشتر تحت تاثیر یک سیاستمدار جاه طلب به اسم آلکیبادوس شد. میومد سخنرانی‌های خیلی پرشوری انجام میداد که این باعث میشد که مردم رو قانع بکنه که این حمله میتونه قدرت آتن رو افزایش بده. اما این حمله به یه فاجعه ختم شد. نیروهای دریایی آتن تقریبا به طور کامل نابود شدن تو این جنگ و تعداد زیادی از سربازای آتنی هم کشته شدن یا اسیر. این شکست بزرگ نظامی خیلی مشخصه، به خاطر اینکه مردمی داشتن تصمیم می‌گرفتن که نه دانش کافی در برابر استراتژی‌های نظامی داشتن و نه پیامدهای بلند مدت جنگو میدونستن. در نهایت هم این جنگ طولانی و شکست‌های استراتژی باعث ضعف یونان شد، تا جایی که اصلا اسپارتا موفق شد که کلا دموکراسی رو از روی این کشور از بین ببره و اصلا زیر سلطه اون باشن. حالا این فاجعه همینجا تموم نمیشه. بعد از همه این جریانات یه محاکمه اتفاق افتاد. یه سری از ژنرال‌ها رو یا تبعید کردن یا اینکه کشتنشون. بعد از نبرد آرگینوسایی که 406 قبل از میلاد بود، توی این نبرد آتن موفق شد که اسپارتا رو شکست بده، ولی بعد از اینکه این جنگ تموم شد به خاطر شرایط خیلی بدی که توی محیط بود، ژنرال‌های آتنی نتونستن اجساد کشته شده‌شون رو جمع بکنن. مردم آتن هم که تحت تاثیر خشم عمومی و احساسات لحظه‌ای بودن، تصمیم گرفتن همه ژنرال‌ها رو به محاکمه بکشونن. با وجود اینکه این ژنرال‌ها بنده خدا توضیح دادن که آقا شرایط آب و هوا اصلی ترین دلیل این اتفاقی که ما نتونستیم، ولی با رأی مردم یا اعدام شدن یا تبعید شدن. این تصمیم باعث شدش که آتنیا بهترین فرماندهای نظامی خودشون رو دست بدن و توی این ضعف توی رهبری نظامی در نهایت با شکست‌های خیلی بزرگتری هم براشون منجر شد. شاید با خودتون فکر کنید که اینجاها دیگه عبرت گرفتن و بیخیال شدن، ولی اصلا یه سلسله مراتب عجیب و غریبی داشتن. توی سال 404 پیش از میلاد وقتی که اسپارتا آتن رو محاصره کرد، شرایط بسیار سخت شد براشون. دموکراسی آتنی به شدت از هم پاشیده بود و مردم بارها بین پیشنهاد صلح یا ادامه جنگ دودل بودن و این تصمیم گیری ها مدام داشت تغییر میکرد. این سردرگمی باعث شد که اسپارتا شرایط سختی رو با آتن متحمل کنه و در نهایت هم آتن مجبور شد که دموکراسی خودش رو برای مدتی کنار بذاره و حکومت اولیگارشی یا همون حکومتی که اونا داشتن رو بپذیره که توسط اسپارتا هم منصوب میشده. حالا نه تنها خود این آتنیا داشتن تو این جریان غرق میشدن، بلکه اونایی که میفهمیدن هم داشتن اذیت میکردن. مثلا تو همین نبرد پلوپونزی شهر میلوس که بی‌طرف بود از طرف آتن خیلی تحت فشار قرار میگرفت که به اتحاد دموکراسی آتنی بخواد بپیونده، ولی میلوس مقاومت میکرد و دموکراسی آتنی هم تصمیم گرفت که تمام مردان میلوسی رو اعدام بکنه. اینجا براشون باز فکر میکردن که کافیه، ولی ناکافی نبود. زن و کودکان هم آوردن و به بردگی بردن و این تصمیم خشن و بیرحمانه کلا وجهه آتن رو به عنوان قدرت دموکراتیک زیر سوال برد و باعث شد که سایر شهرهایی هم که وجود داشتن کلا به آتن بی‌اعتماد بشن و بگن که دموکراسی شما کشکه. خلاصه ما تمام هشدارهای مهم سقراط در مورد دموکراسی رو فراموش کردیم. ما ترجیح دادیم دموکراسی رو به عنوان یک خوبی بیچون و چرا در نظر بگیریم، به جای اینکه اون رو چیزی بدونیم که فقط به اندازه سیستم آموزشی اطرافش موثره. در نتیجه ما بسیاری از صاحبخانه‌های شیرینی رو انتخاب کردیم و تعداد بسیار کمی پزشک. مرسی که این ویدیو رو گوش دادید. اگر از ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید، سابسکرایب کنید و برامون کامنت کنید. مرسی که هستید. بدرود.